از تو خونمون برنج پر زد و رفت، قیمتش یه دفعه بالا زد و رفت. دیگه هیچ جوری نمیشه بخریش، پشت پا به سفره ما زد و رفت. حالا به 85 که رسید، قیمتش تو کورس با قیمت نفت. غذامون برنج خالی شده بود، همونم یکی ز ما تک زد و رفت. یه روزی یه دزد اومد خونه ما، یه سری به یخچال ما زد و رفت. طفلکی یخچالو خالی دیده بود، بیچاره سکته ناقص زد و رفت. مجبوری راضی شدیم همه به نون، کته و ته دیگه نونی دیگه رفت. کم کمک راضی به املت شدیم و تخم مرغ یهو به ما بد زد و رفت. تخم مرغ یهو به ما بد زد و رفت. اون وقت با این شرایط شما خدمت رو به کی میخوای بفروشی 600 میلیون تومان عزیزم؟ تو بیکار نبودی که درد جوون بیکارو بفهمی، نداری ندیدی که درد جوون ندارو بفهمی. میخوای خدمت سربازی رو به کی بفروشی 600 میلیون؟ جوونی که هر روز واسه خرج جیبش داره میکنه جون. تو لیسانس تو قاب نکردی با اسنپ خیابون بگردی، گرسنه نبودی که دنبال یه لقمه نون بگردی. غرورت نمرده تو سنی که کل وجودت غروره، امیدت نمرده ببینی چقدر آرزو از تو دوره. پیاده نبودی که ذوق خرید پرایدو بفهمی، تو قصاش نموندی که بیرحمی قسط وامو بفهمی. آقازاده ای تو چه میدونی از قصه جیب خالی؟ قانون خرید خدمتم واسه تو ساختنش خیلی عالی. قانون خرید خدمتم واسه تو ساختنش خیلی عالی.